شب یا فردا؟ بریم اینجا؟ نه نه گل بدن جام گل بدن ماشین نداشتیم همش بالاتر نمیدونم چه دیگه نه بابا این آخش بایایی از میشه از نمیشه
کجا باقی که 50 تومن حراج کردم. دو دقیقه بود الان من جمعران بوده هر کدوم بریم اینجا نه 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 داخل کافه دار با هم بودیم
آره ولی یک بار